سلام به ویکتوریا پادکست خوش اومدین. تو این ویدیو قراره درباره 5 تا از بزرگترین دیکتاتورهای تاریخ و جنایت هاشون بگم. اگه به ویدیوهای تاریخی علاقمندین یادتون نره چنل رو سابسکرایب کنید. با معروف ترینشون شروع میکنیم. شماره 1 آدولف هیتلر. هیتلر سیاستمدار آلمانی و رهبر حزب ناسیونال سوسیالیست کارگران و از سال 1934 رهبر آلمان بود. هیتلر در طول جنگ جهانی دوم تو عملیات‌های نظامی نقش پررنگی داشت و از طراحان اصلی هولوکاست به حساب می‌آمد. 6 میلیون از انسان‌ها فقط به خاطر یهودستیزی هیتلر کشته شدند. هیتلر و رژیم نازی همچنین مسئول مرگ حدود 19 میلیون غیر نظامی و اسیر جنگی هم بودند. به همین خاطر دنیا هیتلر رو به عنوان یک دیکتاتور بزرگ میشناسه. اگه دوست دارید بیشتر درباره هیتلر و نازی ها بدونید، کتاب نبرد من هیتلر رو بخونید. شماره 2 ایدی امین. ایدی امین رهبر، دیکتاتور نظامی و همچنین سومین رئیس جمهور اوگاندا از ژانویه سال 1971 تا آوریل سال 1979 بود. اون قوانین خاصی رو جایگزین قوانین نظامی کرده بود و کشورش رو به سمت حکومت نظامی پیش می برد. هزاران نفر از مردم در دوره ریاست جمهوری ایدی امین جونشون رو از دست دادن و تعداد زیادی از روستاها و دهکده‌ها کاملاً به خاک یکسان شدند. ایدی امین ویژگی‌های شخصیتی خاصی داشت و با گذشت زمان سرسخت‌تر، دمدمی مزاج‌تر و کم کم رفتارهای غیرعادیش نمایان‌تر شد. اون حتی برای خودش القاب و عنوان‌های مختلفی انتخاب می‌کرد. مثلا به خودش میگفت عالی جناب، رئیس جمهور ابدی، دکتر و حتی خداوندگار همه جانداران روی زمین. شماره 3 ولادیمیر لنین. لنین رهبر کمونیست و بنیانگذار اتحاد جماهیر شوروی بود. لنین با روش‌های سرشار از خشونت و فریبکاری موفق شد قدرت رو تو روسیه تصاحب کنه. اصلاحات کمونیستی لنین باعث نارضایتی شدید کشاورزا و کارگرا شد. جنگ داخلی هم به ناکارآمدی حکومت لنین اضافه شده بود. لنین اردوگاه‌های کار اجباری زیادی رو برقرار کرد که منجر به مرگ تعداد بالایی از انسان‌ها شد و مردم به شدت از دیکتاتوری لنین ناراضی بودند. در نهایت لنین سال 1924 از دنیا رفت و علت رسمی مرگش هم یه بیماری بی‌درمان خونی بود. شماره 4 بنیتو موسولینی. موسولینی نخست وزیر ایتالیا و رهبر جمهوری اجتماعی ایتالیا بود. موسولینی تو دوره حکومتش تونست سرزمین‌های زیادی رو اشغال کنه. اون تو جنگ جهانی دوم نقش پررنگی داشت و طرفدار آلمان نازی و هیتلر بود. موسولینی بنیانگذار فاشیست بود و قوانین سختگیرانه‌ای رو برای کشورش اعمال می‌کرد، مخصوصاً در مورد خانم‌ها. در نهایت این دیکتاتور بزرگ تو سال 1945 به دست پارتیزان‌های ایتالیا تیربارون شد و جالب بدونید موسولینی یه بار نامزد جایزه نوبل صلح هم شده بود. شماره 5 و بالاخره ژوزف استالین. استالین رهبر شوروی سابق بود و با ایجاد وحشت بین مردم حکومت می‌کرد. حکومتش به شدت تمامیت خواه بود و هر کسی که باهاش مخالفت می‌کرد رو از سر راهش برمی‌داشت. با این شیوه حکومت میلیون‌ها نفر رو به جرمای واهی و ناچیز به قتل می‌رسوند و خیلی‌های دیگر رو هم به کمپ‌های کار اجباری صحرای سیبری می‌فرستاد. اون علاقه زیادی به جنگ و کشتار داشت و روحیه خیلی خشنی داشت. تو زمان حکومت استالین شوروی دوباره دچار قحطی شد چون استالین برنج رو از کشاورزا می‌خرید و به کشورهای خارجی با قیمت بیشتر می‌فروخت و همین باعث قحطی و خشکسالی داخل کشور شد و میلیون‌ها نفر از گرسنگی تلف شدند. استالین حتی باعث مرگ پسر خودش هم شد که داستانشو توی شورت ویدیوهای همین چنل توضیح دادم، میتونید برید ببینید. در کل اگه میخواید بیشتر با شخصیت استالین آشنا بشید، کتاب دختر استالین رو مطالعه کنید.
تو این کتاب سیاست‌های استالین از زاویه نزدیک روایت میشه. روایتی که از نگاه مضطرب دختر بچه استالین نوشته شده.